کتابخانی، برنامه ای از رادیو پیام با همکاری خانه هنر و ادبیات گوتنبرگ. که من انتخاب کردم مقالات دهخدا هست، جلد اول، شامل چرند و پرند، مجمع الامثال دخو، هزیانهای من، یادداشت‌های پراکنده به کوشش دکتر سید محمد دبیر سیاقی که چاپ دومش رو من دارم، پاییز 1362. چاپ اول این کتاب اسفند ماه 1358 بوده. به مناسبت یادبود صدومین سال تولد علامه دهخدا این کتاب منتشر شده و یک مقدمه خوبی هم داره که دکتر محمد سید محمد دبیر سیاقی نوشته. سرآغاز کتابی که خوانندگان گرامی پیش روی دارند بخشی از مقالات استاد علامه شادروان علی اکبر دهخداست که در صدومین سال زاده شدن آن بزرگ مرد، مقارن با فرخنده آیینی که انجمن ملی یونسکو به همین مناسبت در ایران و همه جهان به پا می دارد، طبع و نشر گردیده است. مقالات این کتاب بخش همه طنزآمیز و انتقادی است. بخش دیگر مقالات که در کار چاپ شدن است سیاسی است و احتمالاً مقالات ادبی و دیگر آثار قلمی و یادداشت‌های پراکنده آن استاد بخش سومی را به خود اختصاص دهد تا با نامه‌های سیاسی آن مرحوم که توسط دانشمند کوشا آقای ایرج افشار اخیراً طبع و نشر گردیده است، بیشتر آثار آموزنده مقاله‌گونه آن توانا مرد جز ترجمه‌ها و تألیفات و تصحیحات انتقادی در متون نظم و نثر فارسی در اختیار دوستداران و خواستداران آثار قلمی او درآید. در سخن از مندرجات کتاب حاضر و کیفیت گردآوری مطالب و شرح دقایق آنها، بهتر می‌بیند که از زندگی نامه نویسنده آن، یعنی از احوال و افعال انسانی کوشا و مردم دوستی، مردمی خوی و وطنخواهی نوپرور و آزاده ای حقیقت جوی و آزادی خواهی بینادل و باگذشت آغاز کند تا کتاب را سرآغازی خوش و خواننده را فالی مبارک باشد. در تحریر زندگی نامه دهخدا هیچ سخن رساتر از آنچه خود وی در یادداشتی قلمی کرده است و ظاهراً به حدود سال 1321 هجری شمسی باز می‌گردد نخواهد بود. مندرجات آن یادداشت چنین است: حالا نزدیک 63 سال شمسی از عمر من می‌گذرد. پدر من خان بابا خان، پسر آقا خان، پسر مهرعلی خان، پسر رستم خان، پسر قلیچ خان، پسر سیف الله خان است. پانویس در مورد پسر قلیچ خان، این نام از یادداشت دیگری که به خط مرحوم دهخداست افزوده شد. ادامه متن: مهرعلی خان سپاهی بوده است و سمت سرداری داشته و از او شمشیرها و چند عدد نیزه و سه خنجر با دسته آج سنگ نشانده و پیراهنی که دو بار تمام قرآن در پشت و روی او نوشته بود بر جای بود که من در طفولیت آنها را دیده بودم. پدر من که در اول با زنموی خود ازدواج کرده بود، از او فرزندی نداشت و در سن کهولت مادر مرا به زنی گرفت و از او خدا به دو دختری عطا کرد که در دو سالگی بمرد و پس از آن من و بعد از من خواهری و بعد از آن برادرم یحیی خان و پس برادر دیگرم ابراهیم خان،
حفظهم الله به وجود آمدیم. پانویس: این زمان همه آنان به سرای باقی شتافتند. ادامه متن: مولد من در تهران در کوچه قاسم علی خان به محله سنگلج بود، چه در این وقت پدرم دو ده خود را، یکی موسوم به یاکند و دیگری مسما به کیخونان که در حدود چگنی بود، فروخته و به قصد اقامت به تهران آمده بود. پانویس: چگنی مراد ناحیه ایلنشین چگینی است، در بلوک قاقازان واقع در شمال غربی و غرب قزوین. ادامه متن: در 9 سالگی من پدرم رحمت الله علیه درگذشت و 2 سال بعد پسر عموی او مرحوم میرزا یوسف خان رحمت الله تعالی که از پیشکار مرحوم آقا ابراهیم امین السلطان و وصی پدرم بود بمرد و از او 7 دختر مانده بود و دامادهای او هرچه ما در نزد میرزا یوسف خان داشتیم انکار کردند و آنچه برای ما ماند تنها 1 خانه 400 زرعی در جوار خانه مرحوم حاج شیخ هادی مجتهد نجم آبادی تابسرا و اساس البیت بود. مادر من رضوان الله علیها که مثل اعلای مادری بود ما را در کنف تربیت خود گرفت. دروس قدیمه را نزد مرحوم شیخ غلام حسین بروجردی از صرف تا اصول فقه و کلام و حکمت خواندم و در حدود 10 سال هر روز از صبح تا شام در خدمت او بودم. حجره او مدرسی بود که از نیم ساعت پیش از زدن آفتاب تا نزدیک غروب همه رشته های علوم وقت را دسته های مختلفی از طلاب که در اوقات معینه روز نزد او می آمدند مجاناً درس می گفت و من گذشته از درس خاص خود آن دروس را نیز می شنیدم و در اواخر یا اغلب آن دسته ها در دروس شرکت داشتم. این عالم از آنگاه که پدر من رحمت الله علیه به رحمت ایزدی پیوست بر اسرت ما وقوف یافت. از آن مختصر حق و تدریسی نیست که از آن پیش به او می دادیم چشم پوشید. ارادت پدر من به مرحوم شیخ هادی به ارث به من رسید و با آنکه سن من مقتضی نبود در محضر او می رفتم و از افکار بد و بکر او به قدر استعداد خود بهره ها بردم و خلاصه اینکه مربی قلب و فؤاد یعنی وجدانیات من آن مادر بی عدیل و معلم دانش‌های رسمی من آن دانشمند متعله و تقویت عقل من از مرحوم شیخ هادی تابسراه بود و کم و بیش هر چه دارم از این 3 وجود استثنایی است و برای کمتر کس این 3 نعمت یک جا جمع شده است و قصورها از من است نه از نقص وسائل. این است آنچه علی اکبر فرزند خان بابای قزوینی با نام خانوادگی ده خدا و نامهای مستعار دخو نخود همه آش خادم الفقرا دخو علی برهنه خوشحال رئیس انجمن لاتلوت‌ها خرمگس جغد دمدمی از زندگی خود و به عبارت بهتر از دوران کودکی و نوجوانی خیش نوشته است و احتمالاً یادداشت دنباله هم داشته است که مع الاسف در دست نداریم. ده خدا پس از اتمام دوره تحصیلات 10 ساله علوم قدیمه وارد مدرسه سیاسی شد و به آموختن زبان فرانسه همت گمارد و پس از اتمام دوره مدرسه مذکور به خدمت وزارت خارجه درآمد و آنگاه که مرحوم معاون الدوله قفاری به سفارت بالکان می رفت
دهخدا نیز با او همراه شد و مدت 2 سال در اروپا و بیشتر در وین پایتخت اتریش اقامت کرد و معلومات خود را در زبان فرانسه کامل ساخت و دانش‌های جدید آموخت و بر ترقیات جهان و راز پیشرفت‌های علمی و هنری و گشاد و بست زندگی آزاد و بی پیرایه دیده به ژرفی گشود و با اندوخته‌های فراوان معنوی به ایران بازگشت، اما نه چون کوته‌اندیشان که ظواهر فریبنده مغرب زمین و تمدن غرب آسان دل از کفشان می رو باید و از خود و سرزمین و نژاد و دین و آیین خیش یک بار بیگانه می شوند و با مشتی کالای مصنوع و افکار پوچ و طرح‌های ظاهر فریب به کشور باز می آیند و بیدرنگ به اصلاح امور برمی خیزند، فلک را سقف می شکافند و زمین را طرح نو می افکنند تا یک شبه ایران را فرنگ سازند، بلکه چون انسانی آگاه که زشت را از زیبا باز می شناسد و آنچه را سود معنوی در بردارت برمی گزیند و مسائل و اندیشه های دست و پاگیر و گمراه کننده را به یک سو می گذارد و کهن جامه خیشتن پیراستن را بهتر از جامه عاریتی رنگین خواستن می داند و در هر کاری و هر اندیشه ای همچنان در این اعتقاد ثابت قدم و استوار می ماند. پانویز سفارت بالکان مراد شبه جزیره بالکان در جنوب شرقی اروپا است که کشورهای بلغارستان و یوگسلاوی و یونان و آلبانی و قسمتی از اتریش و رومانی امروز را در بر دارد. در مورد شهر وین پایتخت اتریش به نوشته مرحوم تقی‌زاده در مقدمه لغتنامه دهخدا به بخارست پایتخت رومانی. ادامه متن. در یادداشتی از او که اعتراض گونه‌ای به مدعیان برتری تمدن غرب یا به عبارت بهتر به غربیان مدعی قیمومیت شرق است چنین می‌خوانیم: اما تمدن، این کلمه که در فرهنگ‌های شما خیلی مبهم است، در پیش ما خیلی روشن و کمال مطلوب است که از زمانهای بسیار بسیار قدیم رو به آن می رویم و سکته و وقوف فقط وقتی است که دچار چنگیزها و تیمورها بشویم. تمدن را ما 2 قسمت می کنیم: یکی تمدن معنوی و روحی و یکی تمدن مکانیکی. از قسمت اول شما بهره‌ور نیستید و هیچ مددی هم به آن نکرده اید، بلکه برای اختلاط و امتزاجی که با اقوام وحشی و آدم خوار در خون و اخلاق پیدا کرده اید، قرنها هرچه ممکن بود سیر تمدن را کندتر کردید. دیر یا زود او را مغرب باید از شرق اقتباس کند. اما در تمدن مکانیکی کسی دست ما را نبسته است، مشغولیم و خیلی هم به سرعت. باری مراجعت دهخدا به ایران مقارن نهضت مشروط خواهی بود سال 1323 هجری قمری، 1284 هجری شمسی. اما پیش از آن که با معلومات و تجارب آموخته و اندوخته از این سفر بر اثر تغییرات و تحولات سیاسی حکومت به روزنامه نگاری روی آورد، با سمت معاونت امور راجعه به شوسه خراسان که آن را در مقاطعه حاج حسین آقا امین الضرب بود به کار پرداخت و عنوان معاونت و مترجمی موسیو دوبروک مهندس بلژیکی را یافت با ماهی 30 تومان مقرری به اضافه مخارج راه در هنگام مسافرت، هزینه سفر. تاریخ شروع این خدمت ظاهراً 13 رمضان 1324 هجری قمری است.
از نامه های سیاسی دهخدا به کوشش ایرج افشار. ادامه متن. در نامه ها یا گزارش ها که مرحوم دهخدا از این مأموریت داده است، خاصه در آن قسمت که اختلاف نظر مهندس بلژیکی را با مهندسان روسی در طرح جاده سازی و کیفیت تسطیع و تعریض راه و کار متصدیان بیان می کند، با آنکه گزارش به مسائل رسمی و اداری مقصور است، نشانهای شوخ طبعی و طنز پردازی نویسنده جست گریخته به چشم می آید و آنجا می توان دید که این گزارشگر کار راه و راهسازی را با دیگر منشیان و ارباب قلم و محرران دیوانی مثقالی 700 دینار تفاوت است. پس از حدود 6 ماه کار در اداره راه شوسه خراسان، دهخدا با عنوان نویسنده و سردبیر و مرحوم جهانگیرخان شیرازی با عنوان مدیر و گرداننده امور و مرحوم میرزا قاسم خان سور اسرافیل با عنوان صاحب سرمایه و مدیر به تأسیس روزنامه‌ای به نام سور اسرافیل مبادرت می‌ورزند. روزنامه‌ای که در دوران مشروطیت ایران مقامی پرارج داشت و در میان مطبوعات ما والایی و نمایانی خاص دارد و هدفش تکمیل معنی مشروطیت و حمایت مجلس شورای ملی و معاونت روستاییان و فقرا و مظلومین بود، از سرمقاله شماره اول سور اسرافیل. و به گواهی اهل اطلاع و بصیرت، هنوز در زبان فارسی با آن جامعیت و هدف عالی و روش ابتکاری و قاطع نظیری نیافته است. دهخدای دلاگاه آزاده که از ستم بیدادگران آشفته حال و از ستم دیدگی و آزاربینی محرومان آزرد خاطر است، مردی که درد شناس و درمانیاب است و قلم و قدم و دم را در خدمت اجتماع میپسندد، بدین کوشش انسانی روی می آورد و با سلاح قلم فاضل تر از تیغ، قلم برابر تیغ است بلکه فاضل تر از فرخی سیستانی، به میدان زورگویان استبداد پیشه و جاهلان بیمایه و مایداران از خدا و خلق بیگانه و بیگانگان دوست نما و دوستان ریایی و ریاکاران روی در مخلوق و مخلوق پرستان زر و سیمندوز می آید. شماره اول این روزنامه هفتگی روز پنجشنبه 17 ربیع الآخر 1325 هجری قمری برابر 10 خرداد ماه 1286 هجری شمسی و 30 می 1907 میلادی در 8 صفحه در تهران منتشر می گردد و به گفته و نوشته گروهی نخستین روزنامه بوده است که در کوی و برزن به فروش می رسیده و غالبا اطفال فروشنده آن بودند و باز گفتند که هر شماره آن در 24,000 نسخه چاپ و نشر می شده است. اما نگارنده بر درستی یا نادرستی این رقم سندی قاطع ندارد. از سور اسرافیل در فاصله 14 ماه با تعطیل و توقیف ها که میبیند جمعاً 32 شماره منتشر میگردد که بازپسین آن تاریخ 20 جمادی الاولای 1326 هجری قمری را دارد و سپس به سبب بمباردمان مجلس و دستگیر و کشته شدن میرزا جهانگیرخان و اختفا و تحسن و تبعید شدن دهخدا تعطیل می شود. دهخدا در هر شماره این روزنامه مقاله‌ای پرمغز در زمینه مسائل سیاسی و اقتصادی
و نمودن سیر فکری جهان و بررسی وضع نابسامان داخلی و ستیزه با افریط جهر و جهل و خرافه و بیسوادی و افشای ستم عمال حاکمه در آغاز و نیز در پایان مقاله دیگری طنزآمیز و انتقادی با عنوان چرند پرند در نقد اعمال ستمگران و جاهلان و سرباران جامعه از هر طبقه و صنف و طایفه و مقام و مرتبه و روشن کردن ذهن مردم دور داشته شده از مدنیت و آزادی به امضاهای مستعار که اشاره کردیم با طرحی بسیار ماهرانه و عباراتی ساده در حد زبان مردم عامه و بافتی خاص تحریر می کند. که این دسته اخیر از مقالات او که بخشی از محتویات کتاب حاضر را فرا گرفته است گذشته از تأثیر عمیق در اجتماع سبک نگارشی دارد در ادب فارسی بی سابقه و مکتب جدیدی در روزنامه نویسی و نیز در نویسندگی و نثر معاصر ایران بنیاد نهاده است. همچنان که در طنز پردازی نیز به راهی نو رفته که در گذشته مشابهی نداشته و پس از آن نیز تا کنون نظیری نیافته است. در فاصله آغاز نشر سور اسرافیل تا تعطیل شدن آن بر ده خدا حوادثی گذشته است که شرح آن نیازمند بحثی دراز است و اهم آنها فهرستوار تطمیع و تهدید شدن از سوی محمد علی شاه است با فرستادن پول و قزاق به نام حمایت و به قصد فرمانبردار ساختن او و دیگر تهدید شدن به مرگ است به اشارت امیر اعظم حاکم گیلان و اقدام آقا عزیز مراد وی به عاملیت پهلوان داوود از لوتیان تهران و سرسپرده آقا عزیز که شرح آن را نگارنده در مجله نگین شماره اسفند 1358 هجری شمسی تحریر کرده و نیز در دفتری جداگانه به نام خاطراتی از دهخدا و از زبان دهخدا همراه مطالب دیگر به چاپ رسانده است و دهخدا به زیرکی تمام از آن خطر خیشتن را رها ساخته. واقعه دیگر استنباط ناروای گروهی متعصبان افراطی است از مندرجات سور اسرافیل که اتحادیه طلاب وقت را به اعتراض بر مقالات دهخدا واداشته و برخی قشریون را به دم از تکفیر نویسنده زدن کشانیده بود که موضوع در مجلس شورای ملی مطرح رسیدگی واقع می شود و در جلسات علنی وکلا موافق و مخالف در آن باره سخن می گویند و سرانجام پس از محاکمه دهخدا نسبت تکفیر به نویسنده مقاله رد می شود و مجلس نظر می دهد که روزنامه مدتی در توقیف بماند. شنبه 19 شعبان 1335 در جلسه خصوصی و یک شنبه 20 شعبان و نیز یک شنبه 19 و چهارشنبه 22 رمضان در جلسات علنی از مذاکرات مجلس شورای ملی. باری دهخدا پس از مدتی نزدیک به یک ماه از بمباردمان مجلس به اروپا تبعید می شود. مصائب او را در دیار غربت از سختی معیشت و نگرانی از معاش مادر و خواهر و برادران خردسال و اقداماتی که با یاری دیگر ایرانیان در رساندن آوای مظلومیت مردم زیر فشار استبداد به گوش جهانیان کرده است همه را در نامه‌های سیاسی او و نیز در مقالات آقای ایرج افشار مندرج در شماره‌های خرداد تا مهر 1358 هجری شمسی
مجله نگین و در کتاب نامه‌های سیاسی دهخدا میتوان دید. مختصراً آن که آزاد مرد به سختی و ناداری افتاده در کشور بیگانه، از گرسنگی نهراسید و از ناملایمات نشکوهید و از تلاش و کوشش تن نزد. آستین به ادامه نوشتن برزد و دامن همت برای نشر روزنامه بر کمر استوار ساخت و با یاری علامه مرحوم محمد قزوینی و کمک مادی و معنوی مرحوم معاذت السلطنه پیرنیا، سه شماره دیگر از روزنامه سور اسرافیل را با همان قطع و شکل و سبک و روش در شهر ایوردن سوئیس تهیه و در پاریس به چاپ رسانید. تاریخ اولین روزنامه دوره دوم، قره محرم 1327 هجری قمری برابر با 23 ژانویه 1909 میلادی و تاریخ سومین و آخرین شماره منتشر شده آن 15 صفر 1327 هجری قمری برابر با 8 مارس 1909 میلادی است. اینجا بی‌وجه نیست گفته شود که دهخدا سردبیری روزنامه روح القدس به مدیریت سلطان العلماء خراسانی را نیز داشته و ظاهراً یک یا دو شماره از این روزنامه را در اروپا با همان اسلوب و طرح و شکل چاپ کرده است. بانویس مقاله آقای محمد گلبن، مجله آینده، سال پنجم، شماره های 7-9، صفحه 490-500، سال 1158 هجری شمسی. با تذکر این نکته در تأیید و تکمیل آن مقاله که میرزا علی اکبر خان قزوینی همان دهخداست، بدین دلیل که در روزنامه سور اسرافیل از شماره 15 دوره اول به بعد نیز همین عنوان را برای خود آورده است بدون کلمه دهخدا. ادامه متن. دهخدا از اروپا به استانبول می رود و آنجا با مساعدت گروهی از ایرانیان روزنامه هفتگی به فارسی به نام سروش نشر می کند و مقالاتی در بسیاری از شماره های آن می نویسد. تاریخ اولین شماره سروش چهارشنبه 12 جمادی الآخر 1327 هجری قمری برابر با 30 حزیران 1909 میلادی و تاریخ 14 شماره منتشر شده آن 10 ذیقعده 1327 هجری قمری برابر با 23 تشرین ثانی 1909 میلادی است. بعد از فتح تهران به دست مجاهدان و خلع محمد علی شاه از سلطنت، دهخدا از کرمان و تهران به نمایندگی دوره دوم مجلس شورای ملی انتخاب می شود و به استدعای احرار مشروطه به ایران باز می آید و روز یک شنبه 11 محرم 1328 هجری قمری وارد تهران می شود. در فاصله ورود به تهران تا آغاز جنگ جهانی اول، دهخدا گذشته از سمت نمایندگی مجلس به تحریر مقالات سیاسی و انتقادی می پردازد. در روزنامه مجلس به مدیری مرحوم طباطبایی و روزنامه آفتاب به مدیریت سید یحیی رشدی ملقب به ناصرالاسلام و روزنامه شورا به مدیری ه. عبدالوهابزاده و روزنامه ایران کنونی به مدیریت مرحوم مدبر الممالک و روزنامه پیکار به مدیری کمالی و غیره. اینجا برای رفع شبهه به مطلبی باید اشاره بکنم و آن اینکه چند ماه پس از ورود دهخدا به تهران، روزنامه‌ای با نام سروش در تهران که شماره اول آن تاریخ 23 ذیقعده 1328 هجری قمری دارد منتشر می‌شود که اگر مرحوم دهخدا خود در ایجاد آن دخالت مستقیم و یا در نشر آن مسئولیتی به عهده نداشته، بدون تردید عامل مهم ایجاد آن بوده و در آن نفوذ بسیار داشته است.
پانویس از مقاله آقای دکتر رضوانی استاد دانشگاه تهران مجله آینده سال پنجم شماره 7-9 صفحات 501-508. ادامه متن. در شماره 7 این روزنامه به مشترکان خود بشارت می‌دهد که نامه سروش از آن شماره به بعد دارای مقاله‌ای با عنوان چرند پرند بر حسب اجازه مرشد خواهد بود. عنوان این مقالات یعنی چرند پرند سبب شده است که برخی آنها را از ده خدا بدانند، اما هیچ بی هیچ تردیدی و به قول معروف با ضرس قاطع میتوان نظر داد که مقالات مذکور که در شماره های 7، 8، و 13 مجله سروش تهران آمده است ریخته قلم ده خدا نیست، زیرا گذشته از آن که ذکر عبارت به اذن مرشد در ذیل عنوان مقاله خود میرساند که نویسنده ده خدا نیست و نوشته از کسی است که ده خدا مبتکر مقالات چرند پرند اصلی را مرشد و پیشوای خود میداند. اصولا مقالات ده خدا با طرحی مقالات ده خدا بافتی و طرحی خاص دارد و به کلی ممتاز از نوشته دیگران است و در تار و پودی از طنز و مثل و لغات ادبی و عامیانه همیشه هدف مشخصی را در هر مقاله دنبال می کند، در حالی که 3 مقاله چرند پرند مندرج در سروش تهران از چنین هنرها خالی است. عباراتش سست و طنزهایش خنک است و نویسنده آن نیز بیشک نوخاسته و نوپاست و اگر سخن به درازا کشیده نمی آمد تمام یا قسمتی از یکی از 3 مقاله را درج می کردیم تا خوانندگان گرامی خود دریابند که تفاوت میان سخن این نویسنده با ده خدا از زمین تا آسمان است. نویسنده این مقالات را از منابع دیگر نتوانستیم بشناسیم که کیست، اما هر که هست نخستین کس است که در مقام پیروی از روش ده خدا برآمده است، همچنان که در دوران پس از جنگ جهانی دوم نیز مرحوم رضا گنجه‌ای در روزنامه بابا شمل بر همین راه رفته است. اما او با فروتنی در سرمقاله شماره نخستین خود به پیش کسوتی و مرشدیت ده خدا اشاره کرده و به حق کاری با ارج تر از مقالات سروش تهران در طنز پردازی صورت داده است. چندی بعد از نشر روزنامه سروش تهران، روزنامه دیگری در تهران به مدیریت مرحوم مدبر الممالک هرندی منتشر می شود با نام ایران کنونی. پانویس: این روزنامه را با روزنامه ایران کنونی به مدیریت مرحوم یقی کیان نباید اشتباه کرد. مرحوم صدر هاشمی در تاریخ جراید و مجلات ایران به این روزنامه اشاره نکرده است. ادامه متن. نخستین شماره این روزنامه تاریخ سه‌شنبه 28 محرم 1331 هجری قمری برابر 17 جدی 1290 هجری شمسی و 7 ژانویه 1913 میلادی دارد و ده خدا از شماره 4 به بعد در آن دارای مقالاتی پرمغز و عمیق است با همان عنوان معهود چرند پرند. در مقاله شماره 5 عنوان فرعی یتیم شاد کنک را افزوده است. در شماره 6 مقاله‌ای ندارد، اما از شماره 7 یا 8 به بعد تحت همان عنوان اصلی چرند پرند طرح سلسله مقالاتی را با عنوان فرعی مجمع الامثال ده خدا مجمع الامثال دخو ریخته است بر مبنای امثال فارسی، بدین توضیح که آغاز هر مثلی را که مطلوب بوده نقل کرده و دنباله آن را به عباراتی طنزآمیز متضمن نقد اعمال ناروای زورمندان و بازگفتن رنجهای دردمندان
و رسوا کردن غاصبان و بیدار ساختن محرومان مبدل گردانیده است. این سلسله مقالات نوآوری دیگری دارد که از میان آثار انتقادی و طنزآلود دهخدا با این صفت ممتاز شده است. این مقالات در شماره 7 یا 8 و 9 و احتمالاً 10 و 11 و باز احتمالاً در شماره 12 ایران کنونی دنبال شده است. پانویس شماره 7 و 8 و 10 و نیز 12 را نگارنده در اختیار ندارد و جایی نیز سراغ نکرده است. شماره های اول تا 6 آن را دوست دانشمند آقای دکتر رضوانی دارند و شماره های 9 و 11 آن در کتابخانه مرکزی دانشگاه تهران نگهداری می شود و اطلاع نگارنده بر بودن دنباله مقالات در شماره هایی که نداریم از راه روزنامه شفق سرخ قدیم است. ادامه متن. مقالات مندرج در روزنامه ایران کنونی بار دیگر در شماره های اول تا 5 و 7 و 8 روزنامه شفق سرخ قدیم که به ترتیب تاریخ نشر آنها 5 شنبه 11 و 1 شنبه 14 و 3 شنبه 16 و 1 شنبه 21 و 1 شنبه 28 و 3 شنبه 30 اوت 1300 هجری شمسی برابر با 2 تا 21 رجب 1340 هجری قمری و 2 تا 21 مارس 1922 میلادی است چاپ شده است و ظاهراً این تکرارها که خوشبختانه ما را به قسمتی از مجمع الامثال دخو دسترسی می‌دهد از آن سبب صورت گرفته است که مقامات حاکم وقت که تأثیر عمیق مقالات چرند پرند و سخنان از جان نویسنده برخواسته و با جان مردم محروم آمیخته را خود به چشم دیده یا به گوش شنیده بودند از نویسنده آن خواسته بودند که تحریر آن سنخ مقالات را از سر گیرد. پانویس اطلاع بر این نکته را مرهون دوست دانشمند آقای دکتر اسماعیل رضوانی هستم. ادامه متن. و ده خدا که هرگز چیزی جز به پیروی از نیت انسانی و خواست دل خیش در این گونه مسائل ننوشته بود، خاصه با توجه به محیط جدید سیاسی که تناسب و اقتضایی در آن برای خلق مضامین جدید و دقایق تازه نمی‌دیده، از تحریر مقالات نو تن زده و با تجدید مقالات قدیم خواسته است از خود رفع تکلیف کرده باشد. پانویس چند نمونه از مجمع الامثال دخو در کتاب منتخبات مرحوم ضیاء 8 رودی نقل شده است، ظاهراً از روزنامه شفق سرخ قدیم. ادامه متن. در ایام جنگ جهانی اول و مهاجرت آزادی خواهان، دهخدا در یکی از قرای بختیاری منزوی می گردد و آنجاست که پایه تهیه مطالب کتاب امثال و حکم دهخدا و نیز لغتنامه دهخدا را می ریزد و چون جنگ به پایان می رسد و به تهران باز می گردد، به مطالعه متون منظوم و منصور فارسی و استخراج امثال و لغات می پردازد و به شرحی که در مقدمه کتاب گزیده امثال و حکم که همین روزها نشر شده است گفته ایم، 4 مجلد کتاب مذکور را در فاصله سالهای 1308 تا 1311 هجری شمسی در 2076 صفحه متن و 180 صفحه فهارس با تقریباً 30,000 عنوان مثلی و حکمی و زبانزدی و اصطلاحی و کنایه‌ای
و نزدیک 10,000 مثل و حکمت و کنایه و اصطلاح که به عنوان نظیر و مرادف آمده و با حدود 12,000 مورد استنادی به شعر شاعران یا نوشته نویسندگان معتبر فارسی تدوین و طبع و نشر می کند و یادداشت‌های لغتنامه و لغات استخراج شده از متون را که مقارن و به دنبال این کار خود با یاری برخی از فضلای کشور تهیه دیده بود آماده تنظیم و تألیف می سازد. که پس از تصویب قانونی از مجلس شورای ملی دایر به لزوم چاپ آن سال 1324 هجری شمسی توسط خود مجلس قسمتی از آن در حیات خود ده خدا یعنی در فاصله سالهای 1324 تا 1334 هجری شمسی تنظیم و چاپ می شود و بقیه را همکاران و دستیاران ایشان بر طبق وصیتی که کرده بود در سالهای بعد تألیف و تنظیم و طبع کردند و همکنون لغتنامه ده خدا این اثر جاودانه زبان فارسی پس از شاهنامه فردوسی در بیش از 26,000 صفحه با قطع رحلی سه ستونی پشتوانه قوی زبان و سرمایه عظیم فرهنگی ماست. کارهای جنبی ده خدا که همراه و همزمان استخراج مطالب و لغات امثال و حکم و لغتنامه و تدوین و طبع آنها صورت گرفته است همچون تصحیح دیوانهای ناصر خسرو و منوچهری و فرخی و سید حسن غزنوی و سوزنی و ترجمه آثاری از زبان فرانسه به فارسی و تهیه لغتنامه‌ای فرانسه به فارسی با معادلها و مترادفات بسیار و یافتن صورت صحیح بسیاری از واژه‌ها در متون ادبی با آن ذوق سرشار و شم قوی که گاه نامی جز الهام و اعجاز ندارد و تصحیح کتاب‌های لغت چون لغتنامه اسدی و صحاف الفرس و تحریر حاشیه و توضیح بر بسیاری از کتب منظوم و منصور فارسی و عربی خود جلوه‌های دیگری از فضل و فضیلت و کار و کوشش خالصانه ده خدا به شمار تواند آمد که به اختصار از آنها یاد کردیم. ده خدا سخنران نبود و شاید در همه عمر شمار سخنرانی هایش از عده انگشتان یک دست نگذشت، اما محضری گرم و آموزنده و پرهیمنه داشت که از تجارب و خوانده ها به کمک حافظه قوی مستمعان و حاضران را سرمستی می داد و فیض می بخشید. در نویسندگی تا حد امکان ادب را رعایت می کرد و چنان که اشاره کردیم از آوردن سخنان ناروا و زشت تن می زد و به جای لغات غیر عفیف مترادفاتی آمیخته به شرم به کار می برد. ده خدا در حفظ سنن و رسوم ملی خاص در اعتقادات راسخ بود و این رسوخ را از خانواده و موطن آنان یعنی قزوین میراث می برد که مردمش در این باره سخت کوشند و ده خدا غالبا متذکر این صفت همشهریان خود بود و آنان را با ملتهای سنتگرای جهان و محافظه‌کاران در امور همه وقت مقایسه می کرد. در خوشطبعی فراخ مزاج نبود. تنهایش لطیف و کوتاه و تنزالود بود. چنان که منباب مثال نقل کردند که چون انتخاب نام خانوادگی محمول شد یکی ادعا کرد که نخستین کس است که نام خانوادگی مختوم به زاده برگزیده است. مثلا حسن زاده یا آخوند زاده یا تقی زاده.
و دهخدا که این سخن شنیده بود گفته بود که ادعایش درست نیست، در قدیم نیز بوده است. و چون پرسیده بودند چه بوده است، با ظرافت گفته بود حلال زاده، حرام زاده. ده خدا بنیه‌ای نسبتاً قوی داشت، روی زمین به دو زانو و کمی یکبری می نشست و در نوشتن دست چپ را که صفحه کاغذ را در خود نگاه می داشت بر بیرون سوی زانوی راست تکیه می داد. در مطالعه سریع و تیزبین و نکته‌یاب بود. در استخراج لغات و ترکیبات و امثال فراخ حوصله بود و از مکرر نویسی عبارات و اشعار که لازمه این کار است مانده و ملول نمی شد. کار تحقیق و مطالعه و نوشتن تا 14 ساعت در شبان روز تا سال آخر حیاتش ادامه داشت. در یادداشتی که مربوط به مقدمه لغتنامه است نوشته است: کار فحص و تتبع بیش از 20 سال بکشید، پیوسته و بی هیچ فصل و قطعی، حتی نوروز و عیدین و عاشورا، بیرون از 2 بار بیماری صعب چند روزه و 2 روز هنگام رحلت مادرم رحمت الله علیها که این شغل تعطیل شد و دقایقی چند که برای ضروریات حیات در روز بسیار شبها از بستر بر می خواستم و پلیته پر می کردم و چیزی می نوشتم. حرکت کمتر داشت و سیگار بسیار می کشید و غالباً بدون عینک به خواندن کتابها حتی لاروس کوچک قادر بود. می گفت پزشکان از 3 کار من در حیرتند: یکی بیش از 30 سال بر زمین نشستن و نوشتن و حرکت کافی نداشتن، دوم سیگار بیش از حد کشیدن، و سوم بدون عینک قادر به خواندن هر نوع کتابی بودن. در نوشیدن قهوه نیز افراط داشت و معتقد بود که با هر فنجان قهوه‌ای که می نوشد برای کار نیرویی تازه می یابد، بیان که در خوابش تأثیر بگذارد. حوادث پس از برافتادن حکومت ملی مرد 70 و چند ساله تافته کوره حوادث را یک باره از پای در آورد و بیش از 2 سال مجال مقاومت نداد. ده خدا بیش از 70 سال دائم آموخت و بیش از 50 سال شب و روز قلم زد و آموخته و اندوخته را در راه سربلندی ایران و ایرانی و بنای فرهنگ دیرینه آن با طرحی متین و نو به کار برد. بر همت بلندش آفرین باد که راهنما و مشوقی بهتر از او و کارهای ارزندش که همه بخردانه و انسانی و پر از عشق و اعتقاد و ایمان است برای جوانان این مرز و بوم نتوان یافت. در این مجموعه نخست 28 مقاله با عنوان چرند پرند و برخی طنزهای کوتاه با عنوان اعلان و غیره از 32 شماره روزنامه سور اسرافیل دوره اول چاپ تهران و 3 مقاله از دوره دوم آن روزنامه چاپ اروپا نقل شده است و سپس 2 مقاله با عنوان چرند پرند که دومی عنوان فرعی یتیم شاد کنک دارد، همراه سلسله مقالاتی با همان عنوان اصلی چرند پرند و عنوان فرعی مجمع الامثال دخو از شماره های 4, 5, 7, 9, 10, 11 و شاید 12 روزنامه ایران کنونی به مدیریت مرحوم مدبر الممالک هرندی آمده است. مقالات مندرج در ایران کنونی چنان که سابق گفته ایم
در روزنامه شفق سرخ قدیم تجدید چاپ گردیده است که قسمتی از مجمع الامثال حاضر به علت عدم دسترسی به شماره های 7، 8، و 12 ایران کنونی از آنجا منقول است. پس از اینها مقاله فکاهی آمده است که مسوده آن در میان اوراق بازمانده از مرحوم دهخدا یافته شد. و همچنین از هذیان‌های من سه نمونه و از یادداشت‌هایی در موضوعات اجتماعی و سیاسی که بر پایه امثال فارسی تحریزی و تحریر شده است تعدادی در اوراق پریشان دفترچه‌ای به دست آمد که کتاب حاضر بدانها پایان خوش می‌یابد و گهگاه از خط مرحوم دهخدا زینت می‌گیرد تا خاطر خواننده از صحت تعلق آنها مطمئن شود. مشکلات لغوی و معانی برخی لغات و اصطلاحات و توضیحات لازم ذیل هر مقاله آمده است تا خواننده از این جهات با دشواری روبرو نباشد. لازم به تذکر است که مقالات حاضر مستقیماً از منابع اصلی نقل شدند و نیز ذکر این نکته لازم است که مقالات چرند پرند را نخست مرحوم سعید نفیسی در مجلد اول کتاب شاهکارهای نثر فارسی معاصر به چاپ رسانده است. چند نوبت جداگانه نیز طبع و نشر کردند اما غالبا خالی از تحریفات نیست. تحلیل جامع و سودمندی نیز دوست دانشمندم آقای دکتر غلام حسین یوسفی استاد دانشگاه از مقالات دهخدا در مجلد دوم کتاب دیداری با اهل قلم دارند که کاری تمام در این زمینه است. در تهیه این مجموعه دوست دانشمند آقای دکتر اسماعیل رضوانی استاد دانشگاه تهران نگارنده را راهنمایی ها کردند و مجلدات بسیاری از روزنامه های گرانبها و کمیاب خود را برای تهیه مقالات حاضر و نیز مقالات سیاسی دهخدا با سعه صدر تمام در اختیار نهادند. از ایشان صمیمانه تشکر دارم و نیز از دوست فاضل آقای محمود مدبری که دیریست در دستگاه لغتنامه دهخدا کوششی ارزنده دارند سپاسگزارم که رنج استنساخ برخی مقالات را که اصل آنها در کتابخانه مرکزی دانشگاه تهران یا کتابخانه ملی و یا کتابخانه مجلس شورای ملی نگاهداری می شود بر خود هموار ساختند. از خانواده مرحوم دهخدا خاص از آقای دکتر ستار آل بویه و خانم تیتی آل بویه و نیز از آقای فرهاد دهخدا که یادداشت‌ها و اوراقی را که در این مجموعه مورد استفاده قرار گرفته است در اختیار نگارنده نهادند سپاس فراوان دارم و نیز شکرگزار دوستان ارجمند آقایان دکتر مصطفی مغربی و کریم امامی و محمد جعفر بیضاوی هستم که نگارنده را به روشن شدن برخی نکات و اصلاح خطاهای چاپی راهنمایی کردند. در تحلیل اجمالی محتوای مقالات در صدد بازگو کردن همه نکات و دقایق نیستم چه گذشته از آن که کاریست دشوار و همانند عشق اول آسان می نماید و سپس مشکل ها می افتدش، سخن گفتن از مندرجات مقالات دهخدا غیر از شرح جزئیات و زندگی وی که تا حد امکان بدان اشاره کردیم و باز سوای تحلیل و موشکافی در یکایک مقالات و تشریح جداگانه هر کدام به مقدمه‌ای مبسوط در تاریخ روزنامه‌نگاری در ایران و جنبش‌های آزادی‌خواهی و نهضت مشروط طلبی نیاز دارد تا حق سخن ادا شود. وقایع مذکور در مقالات برای خواننده مبهم نماند. و پیداست که مقدمه حاضر
آن همه بست را بر نمیتابد و نگارنده امیدوار است که این مهم را در مقدمه مجموعه مقالات سیاسی آن مرحوم تدارک ببیند. لذا اینجا خطوط اصلی طرح مقالات و ریزکاری ها و هنر نویسنده را تا حد توانایی ترسیم می کند، خاصه که غرض اصلی آن بوده است که متنی منقع و جامع با توضیحات لغوی در اختیار خوانندگان گذارده شود تا باقی مسائل را خودشان با نکته سنجی به ذوق و اعتقاد دریابند و بیان که یار زن خود شوند، از بطن نوشته ها اسرار درون نویسنده را بجویند و مکتب و روش عالی او را پیروی کنند و متابع معتقد او گردند. مطالعه متن روزنامه سوره اسرافیل نیز که اخیراً به صورت افست چاپ شده است، برخی مطالب و حوادث مهم را روشن می سازد. شرح احوال بسیاری از افرادی که نامشان در این مقالات آمده است را نیز می توان در کتاب شرح حال رجال ایران، تألیف مهدی بامداد و تاریخ مشروطه و کتاب‌های دیگر دید. مقالات حاضر بیشتر و بهتر از هر کار علمی و تحقیقی و هر نوشته اجتماعی و سیاسی دهخدا نماینده شخصیت و انسانیت و نودوستی و اندیشه های بلند و بینش تیز اوست. می دانیم دهخدا بازبسته خانواده متوسط الحال جامعه است، طبقه‌ای که همه وقت در میان دو انتهای مفرط و مفرط جامعه، حافظ فرهنگ و سنن و حامل امانت دین و اعتقاد بوده است و این حال خود یکی از پایه‌های استوار اندیشه و کار دهخداست. دل دادن به زمزمه‌های محبت‌آمیز مادر و استاد در مکتب و مدرسه و آموختن علوم قدیمه و جدید و تکمیل معلومات، کسب تجارب در دیار مغرب و چشم گشودن بر رازهای ترقی ملل، با استعدادی خداداد و حافظه قوی و هوش سرشار برای طرح مسائل منطقی در نویسندگی قدرتی تمام به دو بخشیده و سخن او را بر معلومات کهن و نو متکی ساخته و اندیشه او را از این رهگذر بلندی پرواز و دید او را وسعت بسیار داده است. واقعی پرتأثیر مرگ پدر در خردسالی، ضعف بنیه مالی خانواده در ایام کودکی و نوجوانی و تلاش برای معاش در جوانی، دهخدا را بر وضع طبقات فروده است و حال تباه آنان و دردمندی هاشان نیک واقف ساخته و سنخیت و تربیتش او را با آنان همدلی داده است. اما کمی مال و منال چنان نیست که عقده ای ایجاد کند و به تندروی و مالندوزی بکشاند، چه خردمندی و همت بلند و اندیشه ژرف وی لگام توسن زیاد طلبی را همه وقت کشیده داشته و طبیعت سرکش را رام کرده و به راه بخشش و ایثار و بلند نظری و غم دیگران خوردن در آورده است. آن توجه زیرکانه ده خدا به مثل و در یافتن راز گیرایی آن از خورد سالی، چون بخت مساعد بر همه آثار او سایه افکنی دارد و دهخدا با هوشیاری از این عامل، یعنی از سرمایه مردم و حکمت توده که در سینه ها گنجاسا جایگاه آرام داشته و حفظ شده و چون قدح دست به دست و چون سبو دوش به دوش
از پدر به پسر نقل شده است، سودها در هر موقع مناسب برده و نوشته های گوناگون خود را به مثلهای سایر انباشته است، آنجا که برای سلسله مقالات مجمع الامثال دخو و هذیانهای من و یادداشت‌های پراکنده خود مستقیماً از آنها تکیه‌گاه‌های قوی ساخته و طرحی نو در نویسندگی انتقادی درافکنده است. گردآوری همه امثال و حکم و اصطلاحات و کنایات در مجلدات چهارگانه کتاب امثال و حکم از زبان مردم و از خلال کتب نظم و نثر نیز نماینده کمال توجه اوست به این سنخ از سخن. در پرنیان نثر دهخدا همچنان که در پرند شعر او، مثل چون تارها به باریکی و ظرافت تمام به رده ایستاده است و طنز دیگر عامل مشخص نوشته او چون پودهای لطیف بافت این تافته جدا بافته را کمال بخشیده است. ابتکارات و نوآوری‌ها چهره این جامعه را زیبایی و نقش بخشیده و کلمات ساده عامیانه نرم در کنار لغات تراش خورده زیبای ادبی، خطوط و انحناهای خیال‌انگیز آن را تدارک دیده است. نوشته دهخدا معجونی از شهد مثل و چاشنی طنز و مرکبی مفرح از لغات مردم کوی و برزن و کلمات گوشنواز اهل ادب است. مثل با تمام اجزاء و ارکانش و طنز با همه ظرافت و هنرهایش و لغت با تمام استواری و روانی و بی زرق و برق و صنعت و فن. مقالات دهخدا کلن هر یک طرحی دقیق دارد که با هوشیاری و ظرافت تمام ریخته شده است و هر مقاله را مقدمه جالب ابتکاری و ابداعی است در موضوعات مختلف و خالی از تکرار و ابتذال و پر از گریز و پرهیز بجا و حمله و هجوم به موقع، که غالبا از زبان خود مردم تقریر و جای جای در خلال مطالب متنوع و مسائل روز جامعه طرح گردیده است و در آنها رندانه اما با متانت تمام فساد و تجاوز و اعتقادات خرافی و جهل و بیخبری و کارهای ناروا به باد انتقاد گرفته شده است. در لفاف ظرافت‌ها و طعن‌ها مسببان عقب افتادگی و نادانی و سیه‌روزی فرودستان و محرومان، گاه صریح و زمانی به کنایه معرفی و رسوا گردیدند. اما در همه این احوال، چنان که گفتیم، تدبیر بر افتادن جهل و فساد و چاره دفع مفسد و مغرض نیز از نظر نویسنده دور نمانده و ساختن همیشه رکنی از مقصود اصلی او در تحریر مقاله بوده است، که دهخدا با طبع جامعه و طبیعت مردم زمانه خود آشنایی نزدیک و نشست و خاست دارد، زشتی ها و نابسامانی ها و کمبوت ها را آسان و خوب تشخیص می دهد. آنجا که نیشی به جا می زند، مرهمی به موقع نیز می نهد. دهخدا نیک آموخته ای خوب آموزنده است. چاره ها و راه رهایی ها در نوشته هایش همیشه همراه نشان دادن رنج ها و درد هاست. برخلاف بسیاری منتقدان و خردگیران که تنها به ویران کردن بنیادهای فساد و برانداختن نارواها و نشان دادن زشتیها بسنده می کنند و راهنما نیستند،
ده خدا معتقدی است سازنده و خردگیری راه نماینده و به عبارت بهتر ویرانسازی است که از پیش تدارک استوار ساختن بنیادهای نو را دیده است. این خصوصیت را در تمام آثار قلمی ده خدا از اجتماعی و تحقیقی و در سخنان منظوم او می تواندید. طرح و نقشه کار او چنان است که از لابلای طنزها و گوشه و کنایه ها و خردگیری ها و طعنها و ظرافت ها راه به راه آمدن و سرخوردن و متنبه شدن و هوشیار گشتن بیراهان و بیخبران و گرانان و متجاوزان را می توان به وضوح دید و سر تأثیر سخنان او و راز تازه ماندن و کهنگی نگرفتن مقالات و اشعارش را با آنکه بستگی بسیار به محیط و زمان ایران مقارن نهضت مشروطیت دارد در همین مسئله می توان یافت. نوآوری و ابداع و آموزنده و سازنده بودن و برای مردم و از زبان حال مردم سخن گفتن و لطیف و روان با چاشنی طنز و طعنه بیان کردن مطالب و همدلی و همداستانی کردن با محرومان و ستم زدگان مقامی شامخ به نویسنده و امتیازی خاص طنز پردازی ممتاز او داده است که تا ادب فارسی بجاست پایگاه بلند خود را نگاه خواهد داشت. همچنان که اشاره کردیم، بیان نکته ها و دقایق نو و بدیع و عمیق مقالات جز با تحلیل یکایک آنها به شرح تمام و نشان دادن طرح جداگانه هر یک امکان ندارد و در این گونه بحث های اختصاری حق مطلب و حق نویسنده آن به واقعی ادا نخواهد گشت. ده خدا چنان که سابقا گفته ایم مکتبی والا دارد، آموزنده و راهنما و پرسود که از هر مکتبی در وطن خواهی و انسان دوستی و کمال جویی و اعتقاد و ایمانداری بهتر و باشکوه تر است. به خدا همه عمر به ایران با عظمت و مردم آن با همه معتقداتشان اندیشیده و استقلال آن را خواسته است. حرمت این نیت پاک را بر جوانان وطن است که از این راه درآیند و در وادی استقلال که او اندیشیده است گام زنند و بر پی آن بزرگ مرد به آزادگی نه به تقلید بپویند تا خود و هم میهنان و میهن خود را به رستگاری برسانند. خدای یار و یاور چنین جوانان باد. تهران، تجریش، اسفند ماه 1358 هجری شمسی، دکتر سید محمد دبیر سیاهی. اینجا مقدمه به پایان میرسه. صفحه بعد روبرو عکسی است از علی اکبر دهخدا هنگام سردبیری سور اسرافیل در جوانی دهخدا و در صفحه قبلش هم یادداشتی هست که مرحوم دهخدا به حافظ و سخن او اعتقادی تمام داشت و کلمات شعر او را پربها گوهرهای کنار هم نشانده با معانی بلند و بدیع می دانست. این غزل را در واپسین روزهای زندگی خواسته بود که بر او بخوانند و خود نیز کوشیده بود که کلماتی از آن را زیر لب تکرار کند. روان هر دو بزرگ مرد شاد باد. این نقل شده از دکتر محمد معین و بعد هم غزل حافظ اومده. به مقامی رسیدم که مپرس، درد عشقی کشیدم که مپرس، زهر هجری چشیدم که مپرس،
گشتم در جهان و آخر کار، دلبری برگزیدم که مپرس. آنچنان در هوای خاک درش می رود آب دیدم که مپرس. من به گوش خود از دهانش دوش سخنانی شنیدم که مپرس. سوی من لب چه می گزی که مگوی، لب لعلی گزیدم که مپرس. بی تو در کلبه گدایی خیش رنجهایی کشیدم که مپرس. همچو حافظ غریب در ره عشق به مقامی رسیدم که مپرس. چرند پرند اولین مقاله از شماره اول روزنامه سوره اسرافیل، پنج شنبه 17 ربیع الآخر 1325 هجری قمری، برابر با 14 دی ماه 1276 یزدگردی پارسی و 30 می 1907 میلادی، صفحات 6 و 7. بعد از چندین سال مسافرت هندوستان و دیدن ابدال و اوتاد و مهارت در کیمیا و لیمیا و سیمیا، الحمدلله به تجربه بزرگی نائل شدم و آن دوای ترک تریاک است. اگر این دوا را در هر یک از ممالک خارجه کسی کشف می کرد، ناچار صاحب امتیاز می شد، انعامات می گرفت، در همه روزنامه ها نامش به بزرگی درج می شد. اما چه کنم که در ایران قدردان نیست. عادت طبیعت ثانوی است. همین که کسی به کاری عادت کرد، دیگر به این آسانی ها نمی تواند ترک کند. علاج منحصر به این است که به ترتیب مخصوصی به مرور زمان کم کند تا وقتی که به کلی از سرش بیفتد. حالا من به تمام برادران مسلمان غیور تریاکی خود اعلام می کنم که ترک تریاک ممکن است، به این که اولا در امر ترک جازم و مصمم باشند، ثانیا مثلا یک نفر که روزی دو مثقال تریاک می خورد، روزی یک گندم از تریاک کم کرده، دو گندم مورفین به جای آن زیاد کند، و کسی که 10 مثقال تریاک می کشد، روزی یک نخود کم کرده، دو نخود حشیش اضافه نماید. همینطور مداومت کند تا وقتی که 2 مثقال تریاک خوردنی به 4 مثقال مورفین و 10 مثقال تریاک کشیدنی به 20 مثقال حشیش برسد. بعد از آن تبدیل خوردن مورفین به آب دزدک مورفین و تبدیل حشیش به خوردن دوغ وحدت بسیار آسان است. برادران غیور تریاکی من، در صورتی که خدا کارها را اینطور آسان کرده، چرا خودتان را از زحمت حرفهای مفت مردم و تلف کردن این همه مال و وقت نمی رهانید؟ ترک عادت در صورتی که به این قسم بشود موجب مرض نیست و کار خیلی آسان است، و همیشه بزرگان و متشخصین هم که میخواهند عادت زشتی را از سر مردم بیاندازند همین طور میکنند. مثلا ببینید، واقعا شاعر خوب گفته است که عقل و دولت قرین یکدیگر است. مثلا وقتی که بزرگان فکر می کنند که مردم فقیرند و استطاعت نان گندم خوردن ندارند و رعیت همه عمرش را باید به زراعت گندم صرف کند و خودش همیشه گرسنه باشد، ببینید چه می کنند. روز اول سال نان را با گندم خالص می پزند. روز دوم در هر خروار یک من تلخه، جو، سیاه دانه، خاک اره، یونجه، شن، مثلا مختصر عرض کنم، کلوخ، چارکه، گلوله 8 مثقالی میزنند. معلوم است در یک خروار گندم که 100 من است، یک من از این چیزها
هیچ معلوم نمی شود. روز دوم دو من می زنند. روز سوم سه. و بعد از صد روز که سه ماه و ده روز بشود، صد من گندم، صد من تلخه، جو، سیاه دانه، خاک اره، کاه، یونجه، شن شده است، در صورتی که هیچ کس ملتفت نشده و عادت نان گندم خوردن هم از سر مردم افتاده است. واقعا که عقل و دولت قرین یکدیگر است. برادران غیور تریاکی من، البته می دانید که انسان عالم صغیر است و شباهت تمام به عالم کبیر دارد. یعنی مثلا هر چیز که برای انسان دست می دهد، ممکن است برای حیوان، درخت، سنگ، کلوخ، در، دیوار، کوه، در، دریا هم اتفاق بیفتد. و هر چیز هم برای اینها دست می دهد، برای انسان هم دست می دهد. چرا که انسان عالم صغیر است و آنها جزو عالم کبیر. مثلا این را می خواستم بگویم. همانطور که ممکن است عادتی را از سر مردم انداخت، همانطور هم ممکن است عادتی را از سر سنگ و کلوخ و آجر انداخت. چرا که میان عالم صغیر و کبیر مشابهت تمام است. پس چه انسانی باشد که از سنگ و کلوخ هم کم باشد؟ مثلا یک مریض خانه ای حاج شیخ هادی مجتهد مرحوم ساخت. موقوفاتی هم برای آن معین کرد که همیشه 11 نفر مریض در آنجا باشند. تا حاجی شیخ هادی حیات داشت، مریض خانه به 11 نفر مریض عادت کرد. همین که حاجی شیخ هادی مرحوم شد، طلاب مدرسه به پسرش گفتند ما وقتی تو را آقا می دانیم که موقوفات مریض خانه را خرج ما بکنی. حالا ببینید این پسر خلف ارشد با قوت علم چه کرد. ماه اول 1 نفر از مریض ها را کم کرد. ماه دوم 2 تا، ماه سوم 3 تا، ماه چهارم 4 تا و همینطور تا حالا که عده مریض ها به 5 نفر رسیده و کم کم به حسن تدبیر آن چند نفر هم تا 5 ماه دیگر از میان خواهد رفت. پس ببینید که با تدبیر چطور می شود عادت را از سر همه کس و همه چیز انداخت. حالا مریض خانه‌ای که به 11 مریض عادت داشت، بدون اینکه ناخوش بشود عادت از سرش افتاد. چرا؟ برای اینکه آن هم جزو عالم کبیر است و مثل انسان که عالم صغیر است می شود عادت را از سرش انداخت. دخو چرون دو پرند دو از شماره دوم روزنامه سور اسرافیل، پنجشنبه 24 ربیع الآخر 1325 هجری قمری برابر با 21 دی ماه 1276 یزدگردی پارسی و 6 ژوئن 1907 میلادی، صفحات 9 و 10. مکتوب شهری. کبلای دخو، تو قدیمها گاهی به درد مردم میخوردی، مشکلی به دوستانت رو میداد حل میکردی. این آخرها که سر و صدایی از تو نبود، میگفتم بلکه تو هم تریاکی شده ای، در گوشه اتاق پای منقل لم داده ای. اما نگو که تو ناقلای حقه، همانطور که توی سوره اسرافیل نوشته بودی، یواشکی بیخبر، نمیدانم برای تحصیل علم کیمیا و لیمیا و سیمیا گذاشتی در رفتی به هند. حکمن گنجنامه هم پیدا کرده ایم. در هر حال اگر سوء ظنی در حق تو بردم، باید خیلی خیلی ببخشی. عذر میخواهم.
باز الحمدلله به سلامت آمدی، جای شکرش باقی است چرا که خوب سر وقتش رسیدی، برای اینکه کارها خیلی شلوغ پلوغ است. خدا رفتگان همه را بیامرزد، خاک براش خبر نبرد. در آغازان ما یک ملا عینک علی داشتیم، روزخان خیلی شوخی بود. حالا نداشته باشد، با من هم خیلی میانه داشت. وقتی که میخواست روزه بخواند، اول یک مقدمه دور و درازی میچید، هرچند بی‌ادبی است، میگفت مطلب اینطور خرفهمتر میشود. در مثل مناقشه نیست، به نظرم میآید برای شما هم محض اینکه درست به مطلب پی ببرید یک مقدمه بچینم بد نیست. در قدیم الایام در دنیا یک دولت ایران بود، در همسایگی ایران هم دولت یونان بود. دولت ایران آن وقت دماغش پرباد بود، از خودش خیلی راضی بود، یعنی بیادبی می شود، لولهنگش خیلی آب می گرفت. کباده ملک الملوکی دنیا را می کشید. بلی، آن وقت در ایران معشوق السلطنه، محبوب الدوله، عزیز العیاله، خوشگل خلوت، قشنگ حضور، ملوس الملک نبود. در قصرها هم سرسره نساخته بودند. ملاهای آن وقت هم چماق و شریعه، حاجب و شریعه، پارک و شریعه نداشتند. خلاصه آن وقت کالسکت الاسلام، میز و صندلی المذهب، اسب روسی دین وجود نداشت. خوشان روزها، واقعا که درست عهد پادشاه وزوزک بود. مخلص کلام، یک روز دولت ایران لشکرهای خودش را جمع کرد، یواش یواش رفت تا پشت دیوار یونان. برای داخل شدن یونان یک راه بیشتر نبود که لشکر ایران حکمن باید از آن راه عبور کند. بلی، پشت این راه هم یک کوچه آشتی کنان مسجد آقا سید عزیز الله، یعنی یک راه باریک دیگر بود، ولی لشکر ایران آن راه را بلد نبود. همین که لشکر ایران پشت دیوار رسید، دیدین یونانی‌های بدذات هفت خط با قشون جلوی راه را گرفتند. خب حالا ایران چه خاک به سرش کند؟ برود چطور برود؟ برگردد چطور برگردد؟ ماند سفیل و سرگردان. خدا رحمت کند شاعر را، خوب گفته است: نه در غربت دلم شاد و نه روی در وطن دارم. الخ. از آنجا که باید کار راست بیاید، یک دفعه لشکر ایران دیدند یواشکی یک نفر از آن جعفر قلی آقاها، پسر بگلر آقاهای قزاق، یعنی یک نفر غریب نواز، یک نفر نوپرست، یک نفر مهمان دوست از لشکر یونان جدا شد و همه جا پاورچین پاورچین آمد تا اردوی ایرانی ها و گفت: سلام علیکم، خیر مقدم، خوش آمدید، صفا آوردید، سفر بی خطر. ضمناً آهسته با انگشت شهادت آن کوچه آشتی کنان را به ایرانی ها نشان داده گفت: ما یونانی ها آنجا لشکر نداریم، اگر شما از آن راه بروید می توانید مملکت ما را بگیرید. ایرانی ها هم قبول کرده و از آن راه رفته داخل خاک یونان شدند. حالا مطلب اینجا نیست. راستی، تا یادم نرفته اسم آن غریب نواز را هم عرض کنم، هرچند قدری به زبان ما سنگین است، اما چه می شود کرد؟ اسمش افیالتس بود. خدا لعنت کند شیطان را. نمی دانم چرا هر وقت من این اسم را می شنوم،
بعضی سفرای ایران یادم میافتد. باری برویم سر مطلب. در آن وقت که جناب چکیده غیرت نتیجه علم و سیاست معلم مدرسه قزاخانه جناب میرزا عبدالرزاقخان مهندس بعد از 3 ماه پیاده روی نقشه جنگی راه مازندران را برای روزها کشیدند، ما دوستان گفتیم چون این آدم با وجود حیف است که لقب نداشته باشد. 20 نفر 3 شبانه روز هی نشستیم فکر کردیم که چه لقبی برای ایشان بگیریم. چیزی به عقل ما نرسید. حالا از همه بدتر خوش سلیقه هم هستند. میگویند لقبی که برای من میگیرید باید بکر باشد، یعنی پیش از من کس دیگر نگرفته باشد. از مصطفی ها پرسیدیم، گفتند دیگر لقب بکر نیست. کتاب های لغت را باز کردیم، دیدیم در زبان فارسی، عربی، ترکی، فرنگی از الف تا یا یک کلمه نیست که اقلن 10 دفعه لقب نشده باشد. خب حالا چه کنیم؟ یعنی خدا را خوش می آید این آدم همینطور بی لقب بماند؟ از آنجا که کارها باید راست بیاید، یک روز من در کمال اوقات تلخی کتاب تاریخی که جلوی دستم بود برداشتم که خودم را مشغول کنم. همین که کتاب را باز کردم در صفحه راست دست راست سطر اول دیدم نوشته است: از آن روز به بعد یونانی ها به افیلیاتس خائن گفتند و خونش را هدر کردند. ای لعنت به شما یونانی ها، مگر افیلاتس به شما چه کرده بود که شما او را خائن بگویید؟ مگر مهمان نوازی در مذهب شما کفر بود؟ مگر به غریب پرستی شما اعتقاد نداشتید؟ خلاصه همین که این اسم را دیدم گفتم هیچ بهتر از این نیست که این اسم را برای جناب میرزا عبدالرزاقخان لقب بگیریم، چرا که هم بکر بود هم این دو نفر شباهت کامل به هم داشتند. این غریب نواز بود، او هم بود. این مهمان پرست بود، او هم بود. این می گفت اگر من این کار را نمی کردم دیگری می کرد، او هم می گفت. تنها یک فرق در میانه بود که تکمه های سرداری افیلاتس از چوب جنگل وطن نبود. خب نباشد، این جزئیات قابل ملاحظه نیست. مخلص کلام، ما دوستان جمع شدیم، یک مهمانی دادیم، شادی ها کردیم. فوراً یک تلگراف هم به کاشان زدیم که 5 شیشه گلاب غمسر و 2 جعبه جوز قند زود بفرستند که بدهیم لقب را بگیریم. در همین حیث و بیس جناب حاجی ملک التجار راه آستارا را به روسها واگذار کردند. نمیدانم کدام نامرد حکایت این لقب را هم به او گفت. دو پاش را توی یک کفش کرد که از آسمان افتادم، این لقب حق و مال من است. حالا چند ماه است نمیدانی چه علمسراتی راه افتاده. از یک طرف میرزا عبدالرزاقخان به قوه علم هندسه، از یک طرف حاجی ملک التجار به زور فصاحت و بلاغت و شعرهای امرالقیس و ناصر خسرو علوی. کبلای دخو، نمیدانی در چه انشر و منشری گیر کرده ایم. اگر بتوانی ما را از این بلی خلاص کنی، مثل این است که یک بنده در راه خدا آزاد کرده ای. خدا انشاءالله پسرهایت را ببخشد. خدا یک روز عمرت را 100 سال کند. امروز روز غیرت است، دیگر خود می دانی. زیاده عرضی ندارم،
خادم با وفای شما خرمگس. چرند و پرند شماره 3 از شماره 3 روزنامه سوره اسرافیل، پنج شنبه اول جمادی الاولی 1325 هجری قمری برابر با 28 دی ماه 1276 یزدگردی پارسی و 13 ژوئن 1907 صفحه 8. اخبار شهری. دیشب بعد از آن که راپورت مجلس را به سفارت روس بردم، از آنجا دستورالعمل سفارت را به پالکونیک رساندم. توضیح: پالکونیک افسر روسی که برای فرماندهی قزاقخانه به ایران آورده شده بود و حکمرانی ایل شاه سون بغدادی مقیم پیرامون ساوه را نیز داشت. ادامه متن. انگلیسی ها را برای پاره ای مطالب دیدم و اکبر شاه را ملاقات کردم. از آنجا برگشته صورت تظلمات تازه سادات قومی را به متولی باشی گفتم. بعد مراجعت کرده خدمت پسر حاجی آقا محسن رسیدم و در 3-4 انجمن مخفی که به 1000 حیله و تدبیر خود را داخل کردم حضور به هم رساندم. آخر شب که خسته و مرده از پارک برمیگشتم، جلوی مدرسه ارمنی ها یک دفعه دیدم جناب دکتر و سرکار دکتر توی 2 کالسکه نشسته 4 نعل میرانند. خیلی متوحش شدم که مبادا خبری که در باب بریدن پای جناب حاجی منتشر شده راست باشد. به سرعت پیش رفتم و به واسطه سابقه محبتی که بود کلاه برداشته شب بخیر گفتم. مقصد را پرسیدم. گفتند هیچ، جناب مستطاب حاجی چون این روزها یک چند هزار تومان از حاجی آقا محسن و یک فلان هزار تومان از حشمت الملک، یک فلان هزار تومان از آصف الدوله، یک فلان هزار تومان از قوام به فاصله چند روز پخت نپخته روی هم میل فرمودند، تخمه کردند و سده ای روی دلشان پیدا شده. شما می دانید که ماشاءالله این جماعت اختیار شکمشان را ندارند. هوا هم گرم است. این قبیل اتفاقات می افتد. مسئله ای نیست. گفتم خدا نکند. خداوند درد و بلای این نوع علمای ما را بزند به جان ما شیعیان. خدا از عمر ما بردارد، روی عمر آنها بگذارد. سگ حسندله. اختراع جدید. یک نفر دکتر اتریشی موسوم به آفشنیدر وقتی که حکایت نانهای تهران را شنیده، برای اینکه مینای روی دندان نرود و دندانها ضایع نشود، غلافی از فولاد برای دندان اختراع کرده. با استعمال این غلاف دندان حکم آسیایی را پیدا می کند که قوه 4 اسب دارد و سنگ و چارکه و کلوخ را به خوبی خرد می کند. آدرس: لازارت گاسه، فنگلو هیلاشتال، شماره 21. جواب مکتوب. عزیزم خرمگس، اولاد آدم مثل تو سر سلامت به گور نمی برد. تو را چه افتاده؟ خودت را داخل کارهای دولتی بکنی، لقب بدهی، لقب بگیری. مگر نشنیده ای که شاعر می گوید صلاح مملکت خیش خسروان دانند؟ از این گذشته
تو چرا باید حق نمک را فراموش کنی و خدمتهای دکتر میرزا رضاخان پرنس عرفاء الدوله را از نظرت محو نمایی؟ مگر مواد قرارداد قرض ایران را از روس نخوانده ای؟ مگر قریب نوازی ها و مهمان دوستی های او را مسبوق نیستی؟ مگر روزنامه های خارجه را نمی بینی که هر روز پرنس بیچاره از کوتاهی اسم خودش گله می کند؟ اگر من جای تو باشم این لقب را می دهم به پرنس و دعوا را کوتاه می کنم و بعد از این هم ایشان را این طور خطاب می نمایم: سفیر کبیر افیلاتس پرنس صلح دکتر امیر نویان میرزا رضاخان عرفاء الدوله دانش، مخلص شما دخو. پانویس: در شماره چهارم روزنامه سور اسرافیل پنجشنبه 8 جمادی الاولا 1325 هجری قمری صفحه 78 مقاله چرند پرند تصنیف گونه‌ای با عنوان ادبیات منحصر شده و شرحی در آغاز آن آمده است. چنین: کنسرت ایرانی که دختران قوچان در قهوه‌خانه آواز کافه شانتان تفلیس برای روس‌ها و ترکمن‌ها به وزن تصنیف ای خدا لیلی یارمانیست دادند. رجوع شود به مجموعه اشعار دهخدا چاپ دکتر دبیر سیابی. چهارمین چرند و پرند رو از شماره پنجم روزنامه سور اسرافیل پنجشنبه 15 جمادی الاولا 1325 هجری قمری برابر با 17 بهمن 1276 یزدگردی پارسی و 27 ژوئن 1907 میلادی صفحات 7 و 8: اگر چه درد سر می دهم اما چه می توان کرد؟ نشخوار آدمیزاد حرف است. آدم حرف هم که نزند دلش می پوسد. ما یک رفیق داریم اسمش دمدمی است. این دمدمی حالا بیشتر از یک سال بود موی دماغ ما شده بود که کبلایی، تو که هم از این روزنامه نویس ها پیرتری، هم دنیا دیده تری، هم تجربه ات زیادتر است، الحمدلله به هندوستان هم که رفته ای، پس چرا یک روزنامه نمی نویسی؟ می گفتم عزیزم دمدمی، اولا همین تو که الان با من ادعای دوستی می کنی آن وقت دشمن من خواهی شد. ثانیاً از اینها گذشته، حالا آمدیم روزنامه بنویسیم، بگو ببینم چه بنویسیم. یک قدری سرش را پایین می انداخت، بعد از مدتی فکر سرش را بلند کرده می گفت: چه می دانم، از همین حرف ها که دیگران می نویسند، معایب بزرگان را بنویس، به ملت دوست و دشمنش را بشناسان. می گفتم عزیزم والله بالله اینجا ایران است، این کارها عاقبت ندارد. می گفت پس یقین تو هم مستبد هستی، پس حکمن تو هم بله. وقتی این حرف را می شنیدم می ماندم معطل، برای اینکه می فهمیدم همین یک کلمه تو هم بله چقدر آب بر می دارد. باری چه درد سر بدهم، آنقدر گفت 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 تا ما را به این کار واداشت. حالا که می‌بیند آن روی کار بالاست و دست و پایش را گم کرده، تمام آن حرف‌ها یادش رفته. تا یک فراش قرمز پوش می‌بیند دلش می‌تپد، تا به یک ژاندارم چشمش می‌افتد رنگش می‌پرد، هی میگوید امان از همنشین بد، آخر من هم به آتش تو خواهم سوخت. میگویم عزیزم من که یک دخو بیشتر نبودم، 4 باغستان داشتم، باغبانها آبیاری میکردند، انگورش را به شهر میبردند،
کشمشش را می خشکاندند. فی الحقیقت من در کنج باغستان افتاده بودم توی ناز و نعمت، همانطور که شاعر علیه الرحمه گفته، نه بیل می زدم نه پایه، انگور می خوردم در سایه. در واقع تو این کار را روی دست من گذاشتی، به قول تهرانی ها تو مرا روبند کردی، تو دست مرا توی حنا گذاشتی، حالا دیگر تو چرا شماتت می کنی؟ می گوید نه نه، رشد زیادی مایه جوانمرگی است. می بینم راستی راستی هم که دمدمی است. خب عزیزم دمدمی، بگو ببینم تا حالا من چه گفتم که تو را انقدر ترس برداشته است؟ می گوید قباحت دارد، مردم که مغز خر نخوردند، تا تو بگویی فه من می فهمم فرهزاد است. این پیکره‌ای که تو گرفته ای معلوم است آخرش چه ها خواهی نوشت. توضیح: پیکره، زمینه، اساس، شالوده، ترتیب، نسق، انگاره. ادامه متن: تو بلکه فردا دلت خواست بنویسی پارتی های بزرگان ما از روی هواخواهی روس و انگلیس تعیین می شود. توضیح: پارتی لغت فرانسه است به معنی مسلک و جمعیت. ادامه متن: تو بلکه خواستی بنویسی بعضی از ملاهای ما حالا دیگر از فروختن موقوفات دست برداشته به فروش مملکت دست گذاشتند. تو بلکه خواستی بنویسی در قزاق‌خانه صاحب منصبانی که برای خیانت به وطن حاضر نشوند مسموم، در اینجا زبانش توپق میزند، لکنت پیدا میکند و میگوید نمیدانم چه چیز و چه چیز، آن وقت من چه خاکی به سرم بریزم و چطور خودم را پیش مردم به دوستی تو معرفی بکنم. خیر خیر، ممکن نیست، من عیال دارم، من اولاد دارم، من جوانم، من در دنیا هنوز امیدها دارم. میگویم عزیزم، اولا دزد نگرفته پادشاه است، ثانیا من تا وقتی که مطلبی را ننوشتم کی قدرت دارد به من بگوید تو؟ خیال را هم که خدا بدون استفتاء از علما آزاد خلق کرده، بگذار من هرچه دلم میخواهد در دلم خیال بکنم، هر وقت نوشتم آن وقت هرچه دلت میخواهد بگو. من اگر میخواستم هرچه میدانم بنویسم تا حالا خیلی چیزها می نوشتم. مثلا می نوشتم الان 2 ماه است که یک صاحب منصب قزاق که تن به وطن فروشی نداده بیچاره از خانهش فراری است و یک صاحب منصب خائن با 20 نفر قزاق مأمور کشتن او هستند. مثلا می نوشتم اگر در حساب نشانه به بانک انگلیس تفتیش بشود بیش از 20 کرور از قروض دولت ایران را میتوان پیدا کرد. مثلا می نوشتم اقبال السلطنه در ماکو و پسر رحیم خان در نواحی آذربایجان و حاجی آقا محسن در عراق و قوام در شیراز و عرفاء السلطنه در توالش به زبان حال میگویند چه کنیم؟ الخلیلو یمرونی والجلیلو ینهانی. توضیح: خلیل یعنی دوست و جلیل به معنی بزرگوار و مراد از هر دو خداوند است. معنی عبارت آن که خلیل یعنی خدا مرا فرمان میدهد و جلیل باز هم یعنی خدا مرا از آن باز می دارد. یعنی اعمالم از فعل و ترک به فرمان خداست. اما نویسنده به کنایه معترض این سخن است.
ادامه متن. مثلا می نوشتم نقشه ای را که موسیو دوبروک مهندس بلژیکی از راه تبریز که با 5 ماه زحمت و چندین هزار تومان مصارف از کیسه دولت بدبخت کشید، یک روز از روی میز یک نفر وزیر پر در آورده به آسمان رفت و هنوز مهندس بلژیکی بیچاره هر وقت زحمات خودش در سر آن نقشه یادش می افتد چشمهایش پر از اشک می شود. وقتی حرفا به اینجا می رسد دست پاچه می شود. می گوید نگو نگو، حرفش را هم نزن، این دیوارها موش دارد، موشها هم گوش دارند. می گویم چشم، هرچه شما دستورالعمل بدهید اطاعت می کنم. آخر هرچه باشد من از تو پیرترم، یک پیرهن از تو بیشتر پاره کردم. من خودم می دانم چه مطالب را باید نوشت، چه مطالب را ننوشت. آیا من تا به حال هیچ نوشتم چرا روز شنبه 26 ماه گذشته وقتی که نماینده وزیر داخل آمد و آن حرفهای تند و سخت را گفت یک نفر جواب او را نداد؟ توضیح پانویس، اشاره است به جلسه 26 ربیع الآخر 1325 هجری قمری برابر با 26 خرداد ماه 1285 هجری شمسی که در آن راجع به اختشاشات نواحی ایران از جمله شیراز و کرمانشاهان و نیز سالار الدوله گفتگو شده است و مراد از نماینده وزارت داخله هم مرحوم حاج محتشم السلطنه اسفندیاری معاون وزارت خانه است. از مذاکرات مجلس دوره اول تقنینیه. ادامه متن. آیا من نوشتم که کاغذسازی در سایر ممالک از جنایات بزرگ محسوب می شود؟ در ایران چرا مورد تحسین و تمجید شده؟ دوزی، کاغذسازی یعنی جعل سند و نوشته. ادامه مد. آیا من نوشتم که چرا از 70 شاگرد بیچاره مهاجر مدرسه آمریکایی میتوان گذشت و از یک نفر مدیر نمیتوان گذشت؟ اینها همه از سرائر مملکت است. اینها تمام حرفهایی است که همه جا نمیتوان گفت. من ریشم را که توی آسیاب سفید نکردم، جانم را از صحرا پیدا نکردم. تو آسوده باش، هیچ وقت از این حرفا نخواهم نوشت. به من چه که وکلا بلد را برای فرط بصیرت در اعمال شهر خودشان میخواهند، محض تأسیس انجمن ایالتی مراجعت بدهند. به من چه که نصرالدوله پسر قوام در محضر بزرگان تهران رجز میخواند که منم خورنده خون مسلمین، منم برنده عرض اسلام، منم آن که ده یک خاک ایالت فارس را به قهر و غلبه گرفتم، منم که 75 نفر زن و مرد قشقایی را به ضرب گلوله توپ و تفنگ هلاک کردم. به من چه که بعد از گفتن این حرف ها بزرگان تهران هورا می کشند و زنده باد قوام می گویند. به من چی که 2 نفر عبا پیچیده با آن 1 نفر مأمور از 1 در بزرگی هر شب وارد می شوند. من که از خودم نگذشتم، آخرت هم حساب است. چشمشان کور، بروند آن دنیا را جواب بدهند. وقتی که این حرفها را می شنود خوشوقت می شود و دست به گردن من انداخته روی مرا می بوسد. می گوید من از قدیم به عقل تو اعتقاد داشتم. باریکلا باریکلا، همیشه همینطور باش. بعد با کمال خوشحالی به من دست داده خداحافظ کرده می رود.
امضا دخو. تلگراف بی سیم فارس. جناب مستطاب حجت الاسلام ملاذ الانام آقای شیخ فضل الله دامت برکاته، 5 لایحه راجع به طراز اول زیارت شد. مطمئن باشید مجدداً چاپ می کنم و به تمام دهات و قصبات و شهرهای اطراف منتشر خواهم کرد. امضا العبدالاحقر یحیی ابن ابو تراب. اعلان: هر کس ملاقات نویسنده را طالب باشد، از آفتاب پهن تا دمدمهای نهار مدرسه دارالفنون گرفتار محاکمه. بعد از نهار، یعنی 2 ساعت از آن طرف تا آفتاب زردی، توی اداره سور اسرافیل اول خیابان علاءالدوله روبروی مهمانخانه مرکزی.